یکی از مراجع تقلید بسیار با عظمت، واقعا فوق‌العاده، که بود 80 سال پیش زنده بود و زندگی میکرد و مرجع علل اطلاق شیعه بود، مرجع تک شیعه بود. آیت الله اسطبالحسن اصفهانی بود. آیت الله اسطبالحسن خدا رحمت کنه ایشون رو، که قبل از آیت الله بروجردی ایشون تو نجف مرجع بود و واقعا راجع به ایشون یادم بخواد بگه خیلی حرف هست، تشرفات زیادی خدمت امام زمان علیه السلام داشت. ایشون معروف بود تو این جهت، تو تشرفات. خودش تو زندگی نامش میگه من 11-12 سالم بود که در روستایی در اطراف اصفهان، مال اصفهان، مدیسه اصفهان، طرفای اصفهان که به سمت شهر کرد میرید، این روستا مال اونجاست. میگه اونجا تو مکتب خونه درس میخوندم، درس قرآن و احکام و اینجور چیزا میخوندم. خیلی عشق اینو داشتم که بیام اصفهان دروس دینی طلبگی رو بخونم. بابام اجازه نمیداد، میگفت تو بچه‌ای هنوز نمیتونی بری. یه مرتبه خیلی عشقش افتاد تو دلم، التماس کردم به بابام که بابا اجازه بده من برم. بابام گفت نه، تو اونجا غربت داره، تنهایی داره، بیچارگی داره، تو هنوز سنت اختصار نمیکنه، نمیتونی بری. هر چی گفتم بابام اجازه نداد. دست بابام بوستم، گریه افتادم دیگه. بابام قبول کرد، گفت برو ولی خرجتو من نمیدم. گفتم باشه، اصلا من نخواستم، به هیچی نمیخوام، همون شهریه طلبگی رو همونو میگیرم. اومدم اصفهان، مدرسه صدر اصفهان حجره گرفتم، طبقه بالا بود. یه 4-5 ماه با اشتیاق و عشق درس میخوندم. خوردم به زمستان. زمستان بسیار سرد و استخوان‌سوزی بود که برف همه جا رو گرفته بود، تو حیاط مدرسه، تو کوچه، همه جا رو گرفته بود. 3-4 روز از جهت مالی وضع من خیلی خراب شد، طوری که نون نمیتونستم بخرم. از نون خشکای قبل استفاده میکردم. پول نداشتم شمع بخرم حجره رو روشن کنم، پول نداشتم زغال بخرم تو منقل زیر کرسی بگذارم که بتونم از این سرمایه مقداری مسئول باشم. خیلی وضعیت فلاکتباری بود و تو همین وضع پدرم زد از روستا اومد برای دیدن من. تو همین وضعیت فلاکت شب بود. بابام وقتی اومد تو حجره سرد و تاریک و دید، همه چی رو فهمید. شروع کرد سرزنش کردن. من که بهت گفتم نیا، من که بهت گفتم بیچارگی داره، من که بهت گفتم بدبختی داره. انقدر گفت من گریم افتاد. دیگه هیچی هم نمیتونستم به بابام جواب بدم، چون واقعش وضعم خراب بود دیگه. چی بگم بهش؟ بابام گفتی یالا وسایل تو جمع کن برگردیم ده، وسایل تو جمع کن. من به یه بهانه اومدم بیرون از حجره. حالا شما خودتون تصور کنید، یه بچه 11-12 ساله با اون دل پاک. میگه اومدم بیرون حجره، رو به قبله وایسادم، گفتم یا صاحب الزمان، خودت یه لطفی به ما کن که نگن ما کسی رو نداریم، نگن ما کسی رو نداریم. میگه خدا رو خودش تو زندگی نامش مینویسه، میگه خدا رو شاهد میگیرم دیدم در حیات مدرسه رو میکوبن تو اون برف. خادم تو حیات رفت دم در، با کسی حرف میزد، اومد صدا زد که صدا بالستم ببین کی دم در کارت داره. من کسی رو تو اصفهان نداشتم. رفتم پایین، در رو باز کردم، دیدم یه آقایی هست ایستاده. سلام کردم، به من سلام داد. گفتش که شمع تو حجرت هست، رو تاقچه فلانجا هست، برد روشنش کن، حواست نیست. تو این پولم بگی، هم باهاش میوه بخر، غذا بخر، از مهمانت پذیرایی کن، هم زغال بخر، حجرت رو گرم بکن که نگن تو صاحب نداری، که نگن تو صاحب نداری. ایشون میگه من نمیفهمیدم کیه، نمیفهمیدم کیه. خدمتتون عرض کردم 1-2 شب قبل خیلی ها که تشرف خدمت حضرت داشتن، اون موقعی که خدمت امام زمان بودن یه حالت حیمان و گیجی داشتن که نمیتونستن ذهنشون منتقل بشه به این که این بزرگ کیه. صلاح نبود، بعدن میفهمیدن که خدمت کی هستن. میگه من پول رو گرفتم، تشکر کردم، او خداحافظی کرد رفت. من اومدم بالا تو حجره. بابام گفت کی بود؟ گفتم بابا یه نفری بود، گفت شمع فلانجا هست. رفتیم دیدیم هست، همون جایی که گفت روشن کردیم. گفتم بابا این پول رو هم داد؟ گفت باهاش چیز بخر، زغال بخر، میوه بخر، غذا بخر، از مهمانت پذیرایی کن که نگن تو صاحب نداری. تا اینو گفتم بابام ایستاده بود، رو زانوش نشست، یعنی افتاد رو زانو و شروع کرد حق حق گریه کردن. منو بغلم کرد، بوسید، گفت بابا جان منو حلالم بکن، خیلی تو رو سرزنش کردم. امام زمان بود تشریف آورده بود به من بی معرفت بفهمونه که ما صاحب داریم، به من بفهمونه که ما صاحب داریم.
اگه گاهی موقع توی فشاری، توی تنگ دستی، توی چیزی آدم قرار میگیره، قرار نیست که یه مرتبه بزنه زیر همه چی. تازه اون موقع باید بندگیشو نشون بده. تازه هنر بندگی تو اون موقع ها هست. انشالله که بتونیم تو این دورانی که به هر حال سختی ها و مشکلاتی هست ثابت قدم بر ولایت اهل بیت، ثابت قدم بر دینمون تا آخر باشیم و سربلند پیش اهل بیت، پیش امام زمان علیه السلام و خداوند متعال. عذر میخوام ازتون.